سلام رفقا، امیدوارم حالتون خوب باشه. تو این ویدیو میخوام با هم دیگه ظاهر کلی این کمد رو تغییر بدیم. با من همراه باشید.
خب اینم از نصب تک تک قطعات چوب که روی کمد وصل کردیم و الان فقط کافیه که رنگ بخورن و بعد از اون دستگیرها رو نصب کنیم تا با یک کمد به شدت جذاب و زیبا روبرو بشیم. ادامه ویدیو رو با من همراه باشید. بعد از اینکه رنگ کمد خشک شد، از دستگیره چدنی به رنگ مشکی مات استفاده کردم و روی در کشوها و کمدا نصب کردم. اگه از این ویدیو خوشت اومد لطفاً لایکش کن و حتما نظرت راجع به این ویدیو داخل کامنت ها برام بنویس، خیلی ارزشمنده. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.